الان که حکومت دست این جماعت هست و با مردم ما و شما هم فعلا زیاد کاری نداره. اگر خود مردم هزاره بر علیه اینا شمشیر نکشه، اونا فعلا کاری نداره. خب و اهل بیت هم علیهم السلام این را فرمودند در روایات زیاد که بر حاکمان وقت شما خروج نکنید، که اگر این کار را بکنید بسیار ضرر میبینید. خب در از لحاظ حدیث اهل بیت علیهم السلام از این کار منع شده و همیشه اگر شما تقیه بکنید خودتان را با اونها روبرو نکنید، خدا برای حاکمان وقت همیشه یک دردسرهای درست میکنه که اونا متوجه شما نشوند. فعلا یک شورای چیه؟ اون شورایی که در مال بچه مسعوده، اسمش چیه؟ شورای مقاومت، درسته؟ مقاومت اسمش؟ بله. آره، یک مقاومت درست کرد. اونا رو بگذارید، از اونا تقویت بکنید، اونا رو تایید بکنید. شما بجنگید. شما خیلی قوم جنگی هستید. خوب، شما بدخشی‌ها، پنجشیریا بسیار قهرمانید، ماشاءالله. بجنگید، بگذارید اینا با هم دیگر بزنن. و حقیقتش هم اینه، چون مردم ما و شما بسیار آسیب پذیرن و این جماعت واضح اینا که هست، مثلا تاجیکستان، جاهای دیگر، ایران از اینا حمایت میکنن، اما مردم شیعه را که نه ایران حمایت میکنن نه کشور خارجی حمایت میکنن و هیچ فایده هم برای ما نداره. درست شد یا نه؟ درست استاد. فقط شما میتونید کارهای فرهنگی بکنید، کارهای سیاسی در خارج که کارهای سیاسی بکنید، روشنگری بکنید، بله. اما اگر دست به اسلحه بردن در برابر این جماعت، این فقط از لحاظ شرعی هم جایز نیست و از لحاظ ظاهری هم خیلی واضحه که بجز تباهی برای شما مردم چیزی به ارمغان نمی آورد.